سلام دوستان، توی این ویدیو میخوام بهتون یک چیز خیلی وحشتناکی رو نشون بدم که شما کافیه فقط یک مقدار بحث و حوصله بذارید و خیلی مباحث دیگه یه ناسش رو باید براتون گفته میشه. ولی الان این اولین چیز جالب و بهتون نشون بدم در این دستات ارزش داره ما بخوایم این روال رو جلو ببریم یا نه. این چیزی که دارید میبینید اینجا یه حالت در این ماشینه یه همچین چیزی که میذاریم جلوی ماشین. این مشخصاتش اینجا میتونیم ببینید در این یاسن تا فلان درصد بلاک میکنه او رو و محافظت میکنه از داخل ماشین نسبت به نور خورشید. این الان 14700 تا هم کامنت براش گذاشتی شده چون این امتیازایی که دارم این که اداد میگه این امتیاز رو دادن میانگین شده هنک. من یه عدد بگیرم این چرا داره این فروش داشته. من الان 14700 سرد داره میگه از هر 20 نفری داره یه نفر کامنت گذاشته. یه تقریبا 295,000 آدم ما اینا برونش من 295,000. قیمت این چقدره؟ قیمت این رو ما اینجا میبینیم که 26 و 95 و چون اینجا یه ذره به این اضافه کردیم از این ذره شار میکنم ما 500 یه بیه دارید وای میگه معمول 26 اینو ضبط داره 26 میکنیم میشه 7,649,000 دلار. این به دلاره این چیزی که در میبینید. حالا ما اگه جای اینو به جنوب بودم رو تأمین کنیم یا از جای حدزنزک پیدا کنیم و بتونیم توی اینجا بیاریم با این رقابت بکنیم این چیه؟ این توی این آمازونی و اگه بتونیم بیاریم رقابت بکنیم میشه اتفاق میفته. خب این حاشیه سود یه ذره کمترش به ما میرسیم و میام الان که سیستم چینی میگردیم میفهمیم همین رو پیدا بکنیم من اینجا میگردیم نمونه چیزی که شبیه این هست و گرد میاد ببینیم کدوم اینجا از این هست. این یه نیست اینو نیست این مقدار شبیه هست اونجا نیست این هم باز این مقدار شبیه بیشتر شبیه. ببینید این احتمالا این جنسش مقدار ضعیف داره نگفتم با زبان مگینی آره این هم خیلی شبیه قیمتش 2 ایران اینو داشته باشید 50 تقییم ما بساییم بگیریم نه 82 میفتیم برای بازم آدم بگرنه مثلا ساعتشو داره میده 70 سنگ. با این چیزی که داره به نظر سنگ کیفیت مراتبی داره بوده همین این سری بیشتر شبیه یه بوده مراتب‌تره. ببینید این هم داریم گیشن 90 سنت 100 تا بیره 90 سنت میتیم این تقریب میشه 90 تا 100 تا شابهی میشه 90 دلار و حاشیه سودش چقدره. شما کافی اینو مثلا اینجا بذارید میتونید 26 بذارید 20 دلار یعنی که تقریبا 4.95 کمتر از اینجا کمتر از این یه ربی به خودتون که الان اینجا هستش. این میافته 90 دلار 100 تا وقتی اینجا فروش میده 20 تا 100 تا یعنی 2000 تا سود داره. البته این چیزی که من دارم بهتون نشون میدم خب شرایط خاص داره باید یه سری نمونه رو شما رعایت کنید. در 40 مرحله داره که ما چجوری این کار رو انجام بدیم. کلاً 40 مرحله داره همه مرحله روی انجام شدن 40 تا مرحله داره. 20 نکته خیلی مهم داره که شما دیدن 60 بخش این چیز که شما دیدید فقط چیزی برای معرفی چیزی که بهتون نشون بدم که این چه حاشیه سودی داره درآمد دلاری و دائما شما این قیمت هم دست خودتون شما میتونید نوع باید بالا بیاید. اگه مثلا رقیمتون هرز شد مثلا من محصولش ناموجود شد یه مدت چون خب معمولا این اتفاق میفته یه مدت اگه ناموجود بود شما بچنده قیمت خودتون رو باید بالاتر چون دیگه رقیبی ندارید. یه سری ترفنده اینجوری هستش که میتونید اگه خوشتون لا دیست داشتین حتما لایک کنین کامنت بذارید اگه سوال داشتید و سابسکرایب یادتون نره که آیتمای بعدی که براتون من ایرانیش هم براتون معرفی کردم. من تو ویدیو قبلی نمونه ایرانیش رو واسهتون گذاشتم.